گمنه غذای قدیمی جنوبیه. انقدر مقویه که نیازی به گوشتم نداره. با اکوکوک همراه باشید. نیم کیلو بلغور گندم رو توی تاوه با حرارت ملایم حدود نیم ساعت تفت بدید تا خامی بلغور گرفته بشه و تغییر رنگ جزئی بده. داخل قابلمه کمی روغن بریزید. 2 عدد پیاز خلالی شده رو اضافه و تفت بدید تا سبک بشه. سه الی 4 حبه سیر رنده شده بریزید و تفت بدید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، زردچوبه، ادویه کاری و 1 قاشق مرباخوری نمک اضافه و مخلوط کنید. 4 قاشق غذاخوری رب یا پوره گوجه فرنگی بریزید و تا جایی که خامی رب گرفته بشه هم بزنید. 1 پیمانه لوبیا چشم بلبلی پخته شده بریزید. مقداری عصاره قلم و 6 لیوان آب اضافه کنید. ممکنه به آب کمتر یا بیشتری نیاز داشته باشید. با احتیاط آب اضافه کنید. در قابلمه رو ببندید و اجازه بدید کمی بجوشه تا مزه مواد به خورد هم بره. بلغور رو اضافه و ترکیب کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. دوباره درش رو ببندید. وقتی آبش کشیده و بلغور شکفته شد، دم بذارید. وقتی دم کشید توی ظرف دلخواهتون سرو کنید. واسه نهار درستش کن که فوق‌العاده پر انرژی و خوشمزه است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.